بسم الله الرحمن الرحیم. درود ویژه دارم خدمت شما بینندگان عزیز به برنامه MMA دایو خوش اومدید و عرض سلام و خیر مقدم داریم خدمت شما جناب آقای امیرعلی اکبری. این هفته یه خبر خیلی خوب شنیدیم. بنده خودم صفحه اینستاگرام شما خوندم که به تیم منیجمنتی آقای علی عبدالعزیز شما قرارداد بستید و خب شاید خیلی از اونایی که اینستاگرام شما رو دنبال میکنن ایشون رو نشناسن. ایشون بزرگترین تیم منیجمنتی ورزش هنر رزمی ترکیبی یا همون MMA را دارند و خیلی از قهرمانان جهان با ایشون هستند و اونطور که من یعنی اینو تعبیر کردم اینه که شما میخواید برید برای UFC. آیا این درست هست و حالا شما چجوری با آقای عبدالعزیز آشنا شدید؟ به نام خدا. منم سلام و عرض ادب دارم خدمت همه بیننده‌های شما و ایرانی‌ها و همه مردم عزیز دنیا. خب ما با تیم پارالند چند وقتی است که قرارداد منیجمنتی امضا کردیم و تیم پارالند با تیم علی عبدالعزیز یه صحبت‌هایی کردن با هم و ما با هم جوین شدیم و شروع به همکاری کردیم و تمام نیت ما از این همکاری این بوده که علی بتونه مشکلات ما رو حل کنه و ان شاءالله بتونیم با UFC دوباره قرارداد ببندیم و برگردیم به UFC. پس شما هنوز قصد دارید که برید برای UFC؟ قطعا همینطوره. تمام هدف ما اصلا از این ورزش اینه که تو UFC باشیم. خب پارسال هم بالاخره شما قرارداد بسته بودید با UFC و بعد از چند ماه متاسفانه این قرارداد لغو شد و خب یه سری هم شایعات اومده بود که حالا دلیل این چی بوده که چرا لغو شد. یه عده‌ای میگفتن که سر قضیه تحریم و اینا بود، تحریم آمریکا علیه ایران و اینا نتونستن به شما حقوق بدن و خب یه عده‌ای هم میگفتن که این مثلا سازمان مبارزه با دوپینگ آمریکا نذاشت که البته اینا از شما یه آزمایش گرفته بودن و نتیجه این آزمایش منفی بود. حالا دلیل یعنی واقعا دلیل این که این قرارداد لغو شد چی بود آخر سر؟ ما بعد اینکه با UFC بستیم واقعا مشکلات زیادی باش برخورد کردیم. اولی که با روسیه به مشکل خوردیم، بعد یک سری مشکلاتی که قرارداد پیش اومد ولی اصلا این چیزایی که میگن نیست، چون ما زیر تست یوسادا بودیم، ما از ما تست گرفت توی ایران و تست منفی بود و هیچ مشکلی نداشتیم، ولی خب به خاطر یک سری مسائل قراردادی نشد با هم همکاری کنیم و این اتفاق نیفتاد، ولی امیدوارم که ان شاءالله دوباره بتونیم برگردیم. ان شاءالله. بس این ربطی به تحریم هم نداشت؟ چرا؟ تحریم هم خیلی توش تاثیرگذار بود، به خاطر اینکه بحث مسائل مالی هم خیلی شرط توی UFC و جابجایی پول و خب فعلا شرط ایران می‌دونید. شما اگر قرارداد ببندید با UFC فکر می‌کنید اولین فایتتون با کی می‌خواید باشه؟ با کی قرار باشه؟ این برای من مهم نیست کی باشه، ولی قطعاً از جزء 6-7 نفر اول UFC، چون اصلا حوصله ندارم که بیام پایین دوباره شروع کنم با این که رنکینگ درست نه. قطعاً خیلی زود تمام تلاشم می‌کنم که برسم به نفر یک. شما الان مدتی است که در تایلند اردوهاتون رو میگذنونید، در AKA تایلند. خب در آمریکا هم خب AKA هست، AKA بخش سن آمریکا و خیلی از قهرمانان UFC اونجا هستن. آیا شما قصد دارید که برید AKA سن تمرین کنید و اردو رو بگذرونید یا اینکه همونجا در تایلند راضی هستید؟ والا من اصلا کلا MMA و تکنیک‌های MMA توی AKA تایلند یاد گرفتم. از نظر مارسویچ خیلی به من کمک کرده، ولی خب الان نزدیک به 3 سالی هستش که تمرین توی ایران می‌گذرونم. و AKA خیلی تیم خوبیه، هم توی آمریکا و هم توی تایلند، ولی فعلا تصمیم چنین نداریم، ولی واقعا به من خیلی کمک کردن ولی الان تمرینام توی ایران خیلی خوبه. ما بهترین تمرین‌ها رو توی ایران داریم می‌گذرونیم و بیشتر از همه دنیا داریم تمرین می‌کنیم. فکر نمی‌کنم هیچ فایتری حتی نزدیک به ما تا طول هفته اگه بخوایم تایم تمرینیامون بذاریم رو حتی به ما نزدیک باشه تو تمرین کردن.
در کنار این خبر خوب که این بستن قرارداد با آقای عبدالعزیز، یه خبر غم انگیز هم بود این هفته که درگذشت آقای عبدالمناپ نور محمدوف بود، پدر قهرمان دسته سبک‌وزن UFC که شما هم پیام تسلیت هم دادید و انالله گفتید. شما خب بالاخره یه مدتی در ACA بودید و رقابت میکردید تو روسیه. آیا با ایشون دیدار کردید؟ با ایشون صحبت کردید؟ والا متاسفانه من هیچ وقت آقای عبدالمناف رو نزدیک ندیدم، ولی میدونستم و بگیر بودم که میدونستم خیلی آدم خوبی بود و به خدیدم دوباره از اینجا تسلیت میگم و امیدوارم که آخرین همش تو زندگیش بشه. میدونم از دست دادن پدر خیلی سخته، ولی خب این ویروس چون خیلی از عزیزای خیلی از مردم دنیا رو گرفته. امیدوارم که خیلی زودتر این ویروس جمع بشه و این غمایی که داریم می‌بینیم خیلی کمتر بشه. خب الان شما ایران هستید و بالاخره همونطور که گفتین قضیه ویروس کرونا خب یه مقدار مسافرت‌ها رو محدود کرده و سخت کرده. شما بخواید رقابت کنید حالا در هر لیگی، در UFC باشه، در بلاتور باشه، هر جای دنیا باشه، خب بالاخره این محدودیت ها هست. آیا یعنی شما میتونید این محدودیت ها چجوری میخواید برطرف کنید؟ والا ما مثل شما نمیدونیم. ما خب آفرهای دیگه از سازمان‌های دیگه هم داریم، ولی خب نمیدونم این مشکل پروازها و مشکل ویزا کی قرار حل بشه، کی همه مثلا برمیگردیم به روال عادی. ولی خب ما مثل همه اگه بتونم برای ما پرواز بگیرم، ویزا بگیرم، قطعا فایت میکنیم. اگه نشه که دیگه نمیدونم باید چیکار بکنم. بالاخره عمر شما کشتی گرفتید. در قیاس با اردوهای کشتی که توی ایران داشتید، تمرین MMA چجوریه؟ من خودم از خیلی کشتیگیرا شنیدم که اردوهای کشتی به شدت سخت‌تر از MMA هست. این هر ورزشی سختی خودشو داره. اردوهای کشتی توی ایران واقعا راست میگن خیلی فرسایشیه. شما 10 ماه توی کمپ زندگی می‌کنی برای یه مسابقه. اون قطعاً اردوهای MMA خیلی متنوع‌تره، ولی هر ورزشی سختی خودشو داره. MMA هم سختی خودشو داره، بهتر خیلی بیشتر از کشتی. توی کشتی شما باید کشتی میگیری و تمرین می‌کنی، توی MMA شما ضربه می‌خوری. و اینجوری نیستش کشتی سخت‌تر از MMA باشه یا MMA سخت‌تر از کشتی باشه. هر ورزشی سختی خودشو داره. الان خدا رو شکر ما توی ایران هستیم، 2-3 ساله و کمپ خیلی خوبی توی ایران داریم. مربیگری آقای آیدین طالبی داریم، خیلی خوب پیش می‌ریم. من نمی‌خوام قیاس کنم با کشتی اینا، ولی خیلی تمرین سختی داریم توی اردو می‌گذرونیم و امیدوارم که ان شاءالله این تمرین‌های جزئی به نتیجه برسن. چی شد که شما علاقه‌مند شدید به ورزش MMA؟ چی شد که یعنی این راهو طی کردید که بیاید توی MMA؟ من MMA خیلی وقت میشناختم. از زمانی که فدور میلیون فایت می‌کرد میشناختم توی راه. و بعد که اتفاقات کشتی برام افتاد و مجبور شدم از کشتی بیام بیرون، اولین گزینه‌ای که تو ذهنم بود MMA بود، چون دوستش داشتم و دوست داشتم یه روزی حتما وارد رشته بشم. یه خواست خدا بود که اینجوری وارد بشم و تقدیر من این بود که یه هویی و ناخواسته وارد MMA بشم، ولی واقعا عاشق MMA ام. خب یه پدیده‌ای که اخیراً می‌بینیم توی ورزش MMA، یعنی فایترهای از شوروی سابق هستن، از که یعنی هر لیگ دنیا که برید بالاخره این فایترهای شوروی سابق می‌بینید. همونطور که لیگ‌های فوتبال هر کجای دنیا که برید برزیلی هست، یا لیگ بسکتبال هر کجای دنیا که برید آمریکایی هست. و خب نمونه بارزش همین حبیب نور محمدوف هستن که خب ایشون اولین قهرمان روس UFC بوده که البته داغستانی و همنژادی خودمونه. شما بالاخره اولین کشتیگیر ایرانی هستید که خب این تغییر مسیر دادید و اومدید وارد MMA شدید، که البته فایتر ایرانی داشتیم، ولی خب شما که در سطح آسیا و در سطح جهان قهرمانی مثلا کشتی فرنگی رو داشتید، در این سطح نداشتیم که کشتیگیر ایرانی بیاد وارد MMA بشه. شما به عنوان خب پیش قدم تو این راه چه احساسی دارید؟
من احساس خیلی خوبی دارم، ولی یه چیزی بگم راجع به این بحث قیاسی که روسیه و ایران کرد. توی ایران MMA خیلی سخت، اصلا نمیشه قیاس کرد. توی روسیه خب زیرساخت‌ها موجوده، هر جا بری باشگاه MMA هست، بهترین استراکرها هستن، بهترین بوکسورها هستن، بهترین کشتیگیرها هستن، بهترین منیجرها اونجا و خیلی راحت برای بچه‌ها بازی میدن. ولی ایران اصلا از این خبرا نیست. اولا که اصلا باشگاه MMA وجود نداره، مربیای کاربلدی وجود نداره، کسی که بتونه میکس آموزش بده بچه‌ها وجود نداره. از همه اینا که بگذریم، وقتی بچه‌ها میان این ورمون و خارج میرن یاد میگیرن یا میان اینجا کیک باکس میرن، جوجیتسو میرن، کشتی میرن، یه چیزی یاد میگیرن، تازه میرسیم به مشکل اصلی که بازی گرفتنه. ما خیلی از فایترهای خوب ایرانی داریم که خب اینا درست جلو نرفتن و این بچه‌ها چیکن شدن و مثلا با رکورد خیلی پایین رفتن جلوی کسایی که رکورد خیلی بالا داشتن، بازیکن‌ها چون مجبور بودن، جور دیگه به اینا بازی نمیدادن. و یه چیزی بهتون بگم، اگه زیرساخت‌ها تو ایران درست بشه، ما بتونیم چند تا منیجر خوب کنار بچه‌های ایرانی داشته باشیم. خدا رو شکر مثل همین پارادن که الان ما داریم تلاش می‌کنیم که بچه‌ها رو یکی معرفی کنیم و از این وضعیت در بیاریم. بهتون قول میدم ایران روسیه رو میگیره. الان شاید تو ایران جوری که شما بخوای بری بازی کنی باید پول بدی به منیجر. عجب. اصلا خنده داره. یه جای دنیا شما میری بازی کنی پول داری تو این بچه‌ها ایرانی پول میدن که برن بازی کنن و خوش رکورد درست کنن. عجب. ان ما بتونیم، اگه بتونیم شرکت پارادن خوب سر و سامون بدیم و فایترهای خوب ایرانی بگیریم و بچه‌ها هم توی آمریکا تلاش کنن و برای بچه‌ها فایت بگیرن، نه خیلی زود ولی قطعاً یه روزی تو ایران جا میفته و فایترهای خیلی خوبی خواهیم داشت تو تمام لیگ‌های دنیا. یعنی خب با وجود این کمبود امکانات، شما فایتری رو میشناسید، فایتر جوانی رو که مثلا یا مثلا کشتی میگرفته یا هر کاری که میکرده که میخواد وارد این یعنی رشته بشه، میشناسید که مثلا فکر میکنید امید قهرمانی رو داشته باشه؟ ما فایترهای خیلی خوبی تو ایران داریم، همین الان هم داریم و بچه‌ها دارن تمرین میکنن. تو کمپ خود ما که الان هستیم 6 هفته فایتر خیلی خوب هست. توی شهرستان‌های دیگه خیلی فایترهای خوبی هست. ایران کلا فایترهای خوبی داره، شرایط موجود نیست. اگه انشالله بتونیم این شرایط رو به وجود بیاریم که بچه‌ها خیلی راحت بتونن برن بیرون ایران بازی کنن، فایت گیرشون بیاد، بتونن از این رشته پول در بیارن، من بهتون قول میدم خیلی فایترهای خوبی از ایران در آینده خواهید دید. و خب شما وقتی میرید وارد قفس میشید یا وارد رینگ میشید، احساس میکنید که از ملت ایران نمایندگی میکنید یا چه احساسی دارید؟ ببین قطعا همینطوره. شما وقتی میری مبارزه میکنی، وقتی ملتت پشتتن، تو هم خودتو متعلق به ملتت میدونی، خودتو سرباز ملتت میدونی و این حسیه که اگه نباشه اصلا نمیتونی فایت کنی. و من با تمام وجود دارم این کارو میکنم که اول اینکه بتونم فایت رو جا بندازم توی مملکتم، بعد بتونم توی دنیا همونجوری که برای روسیه اتفاق افتاد و خیلی داغستان رو شناختن، خیلی رفتن داغستان رو دیدن، این اتفاق برای ایران هم بیفته، خیلی ایران رو بشناسن، خیلی فایترهای ایرانی رو ببینن. بله، همونطور که گفتید اصلا معجزه است. توی آمریکا و انگلیس و کانادا کمتر کسی رو میدید که اصلا کمترین آشنایی رو با داغستان داشته باشن، ولی اخیراً که این فایتر رو اومدن بیشتر یعنی آشنایی دارن، یعنی در آینه همین فایتراشون و هنر رزمیشون داغستان رو میشناسن. شما گفتید که بالاخره ما در ایران کمبود امکانات داریم توی رشته MMA، ولی خب MMA کلا رو به رشد هست در ایران یا نه؟ جوانان ما اگه نسبت به 2 سال پیش قیاس کنید یا 3 سال پیش قیاس کنید، شاید 10 پله MMA تو ایران رشد کرده. ما اصلا تو ایران فایتر نداشتیم. ما اصلا تو ایران کسی MMA اصلا نمی‌دونن MMA چه، فرق MMA با UFC هنوز خیلی جاها تو ایران تشخیص نمیدن. ولی خب الان اصلا شاید اینجوری نیست. حداقل میتونم بگم نزدیک 20-25 تا فایتر خوب تو ایران هست که دارن پخش میشن و عملا فایت میکنن. بچه‌ها دارن تلاش میکنن. حداقل میتونم بگم 200-300 تا فایتر هستن که دارن تمرین میکنن و آینده دارن، جوونن. همین که ببین ما از هیچ شروع کردیم، از غیر قانونی و از نمیدونم ممنوع تصویری شروع کردیم و الان در از 2 سال رسیدیم به اینجا، خیلی جاش شروع داره. و اگه قطعا بتونیم خوب کار رو ببریم جلو و انشالله بتونیم با UFC ببندیم، بتونیم تو UFC بازی کنیم، بیشتر شناخته میشه این ورزش و قطعا کمک بیشتری میتونیم به ایرانی بکنیم. من خودم از اول همه فایت‌ها رو شما رو دیدم
و خیلی وقت دنبال میکنم. اخیراً دیدم که یه سری کارا میکنید توی قفس که قبلا کمتر میدیدیم. مثلا به جای اینکه از همون حالت کلینچ یا حالت توشاک بخواید حریفتون رو مثلا فوراً روی تشک بخوابونید، بیشتر کنترلش میکنید، پشتش رو میکنید به دیوار یا به حصار و ضربه میزنید و این به نظر من نشونه پیشرفت شماست. و میخواستم ببینم این تمرینایی که شما حالا در ایران یا در تایلند دارید تمرکزتون چیه؟ بیشتر ضربه زدن هست یا اینکه کلا تمریناتون چجوریه؟ ما خب چون تایم زیادی کشتی گرفتیم، کشتی رو داریم، خیلی زودم تونستیم با جوجیتسو چون نزدیک به کشتی آشنا بشیم، ولی من نزدیک 3-4 ساله که تمام فوکوسامو گذاشتم روی استراک و بیشتر دارم روی دست و پا کار میکنم. کنارش کشتی و جوجیتسو رو خوب دنبال میکنم، ولی خب استایل من توی ذهنمه که بیشتر دوست دارم مش بزنم و دوست دارم که چون برای اینکه این نفر یک دنیا باشی باید همه جا تکمیل بشه. شما این کوچکترین ضعفی داشته باشی مطمئنا آنالیز میشی و از اون ضعف استفاده میکنم و به خاطر همون من تمام تلاشم گذاشتم فعلا روی بوکس و خب کشتی هم که داریم کنارش جوجیتسو هم کار میکنیم. ان شاءالله خیلی حالا ان شاءالله برگردیم متوجه خواهید شد چقدر نسبت به بازی قبل بازی آخر سر پامون تغییر کرده. 100%. شما 11 تا فایت داشتید، 10 تا برد و یکی هم باخت که البته این هم شرایط خودشو داشت. شما باختتون از آقای میرکو فیلیپوویچ بود و می‌خواستم بگید چه احساسی داشتید موقعی که وارد رینگ شدید اون شب که بالاخره تورنامنت بود و به نظر خسته می‌رسیدید. می‌خواستم ببینم چه روحیه‌ای داشتید، چه احساسی داشتید موقعی که قبل از اینکه این فایت شروع شد. خب اصلا اون تورنمنت خیلی تورنمنت سنگینی بود. من خیلی کم تجربه بودم. 2 سال بود کلا تمرین شروع کردم. 2-3 تا بازی داشتم و بازی کردن توی تورنمنت که تو 2 روز قرار 3 تا فایت بکنی با آدمای با تجربه، با آدمایی که خیلی وقت دارن فایت میکنن خیلی سخت بود و خب من تا برسم به فینال اون روز آخر 2 روز آخر 2 تا بازی خیلی سنگین کردم، ولی خب از اون ور فیلیپو 2 تا بازی سبک کرد و بازی قبل فینالش 30 ثانیه بازی کرد در حالی که من 2 راوند 5 دقیقه‌ای جنگیدیم. من آسیب دیده بودم و خیلی شرایط سخت بود، حتی نمی‌خواستم فینال بازی کنم، ولی خب به خاطر شرط تورنمنت مجبور بودم و خب به خاطر پارگی عضله پشت پا کورتیزول و مورفین رو من تزریق کردم و من فرستادم تو رینگ. اصلا شرایط فایت نداشته، ولی خب به خاطر تورنمنت خراب نشه مجبور بودم و خیلی دوست دارم قبل از اینکه فیلیپو اینقدر پیر بشه که دیگه فایت نکنه دوباره باهاش ریمچ کنم. قطعا اگه یه روز توی سازمان باشیم قطعا اتفاق خواهد افتاد. کلاً وقتی از تونل میاد بیرون و میرید طرف، یعنی وارد قفس میشید، وارد رینگ میشید، چه احساسی دارید؟ من از 10-11 سالگی مسابقه دادم، ولی باورتون نمیشه بهترین روزهای زندگی من و بهترین حسای زندگی من اون 2 روز وزن‌کشی و فایت من. اصلا نمیتونم حسشو توصیف کنم، ولی خب مثل اینه که نمیدونم شما عروسی کردی یا نه، شب عروسی چه حسی داری؟ من دقیقا همون حس رو دارم. احساس میکنم دارم میرم بهترین کار دنیا رو برای خودم انجام بدم، بهترین حال ممکن رو دارم و الان توی یه سالی که فایده کردم باورتون نمیشه دارم لحظه شماری میکنم برای اینکه برگردم تو قفس و اون حال رو دوباره تجربه کنم. عجب. پس این در واقع احساس شور، اشتیاق اینا دارید. من عاشق اون لحظاتم. عجب. شما الان فایتر نبودید، شغلتون این نبود، چه شغلی رو داشتید؟ نمیدونم، هیچ وقت بهش فکر نکردم که اگه یه روزی ورزشکار نبودم چه اتفاقی برام میافتاد. من از روزی که چشم باز کردم و این دنیا رو شناختم، مثلا 8-9 سالگی کارم ورزش بوده، یه تایم کشتی گرفتم، حرفه‌ای کشتی گرفتم، حرفم ورزش کشتی بوده، بعدش هم بلافاصله اومدم تو MMA و حرفم MMA بوده و هیچ وقت به این لحظه فکر نکردم که اگه یه روز ورزشکار نبودم چیکاره بودم. الان فرض کنیم که مثلا UFC بیاد بگه که بین شما و استیپ میوچیچ قهرمان دسته سنگین وزن UFC مسابقه بدید، شما با چه تدبیری
و با چه استراتژی میرید جلو و کمربند رو از ایشون بگیرید؟ خب میدونید استیفم استایلش کشتی و بوکسه و استایل ما خیلی به هم نزدیکه، با این شرایط که کشتی استیفی خیلی ضعیف‌تر از منه ولی خب تجربهش خیلی بیشتر از منه. ولی اگه این اتفاق بخواد بیفته، همین فردا هم که بخواد اتفاق بیفته، من با جون دل میپذیرم و مطمئن باشید فایت خیلی قشنگی خواهید دید. حالا در UFC بالاخره چه بخوایم چه نخوایم فایترهایی که زبان انگلیسیشون قوی نیست خیلی سخت‌تر هوادار جلب میکنن. حالا شما نمیدونم زبان انگلیسیتون در چه حد هست، ولی خواستم یه فرصت بدم که حالا یه جمله به انگلیسی بگید برای هوادارانتون که انگلیسی زبان هستن. اول فارسی بگم که درسته که اونایی که بهتر انگلیسی صحبت میکنن هوادار بیشتر دارن، ولی یه چیزی بهتون بگم، این فایته که هوادار جلب میکنه. بله، وارد UFC که بشم بهتون نشون میدم بدون زبان هم میشه هوادار جمع کرد و میشه تماشاچی و سالن پر کرد. ولی خب من رو انگلیسی هم خیلی دارم کار میکنم و I want to say my MMA campaign in the world. Very soon I will back in UFC and take a belt. I promise. Sorry. I promise. Very soon I will back in UFC and take a belt and show everybody who is the best fighter. حالا برای حریفتون یه جمله بگید اگه میخواید. کدوم حریفم؟ هر حریفی که در آینده قرار داشته باشید. Listen to me, my opponents. I have no mercy, you know, and I do my best. I every day train hard 2 times, and I come for winner. Just I wanted one opportunity to fight. باشه. آقایون میخوان که این همین جمله رو به فارسی تکرار کنید. یه چیزی گفتم به همه کسایی که قرار با من فایت کنن، گفتم من هیچ رحمی توی قفس ندارم. من هر روز دارم سخت تمرین میکنم، روزی 2 بار، و فقط دنبال یه فرصتم که وارد قفس بشم و مطمئن باشید تو قفس به هیچ کی رحم نمیکنم، میام تو که خونتون رو بمکنم. خب شما بالاخره فایت شغل سختیه، شغل یعنی رحم نمیکنه به جسم آدم، به روح آدم. حالا شما والدینتون، فامیلاتون، رفقاتون چی فکر میکنن که شما این شغل رو انتخاب کردید؟ آیا اینا نگران شما میشن؟ آیا اینا مثلا طاقت اینو دارن که مسابقات شما رو تو تلویزیون ببینن؟ نمیدونم، قطعا خب برای اونایی که از بیرون میبینن خیلی سخته برای دور و بریا، ولی راجع به خانواده‌ام یه چیزی بدم که طول شیر از شیر به دنیا میاد. هیچ وقت یه سگ طول شیر نمیذاره و اگه قطعا خانواده یه کسی این کار نباشن و با این کار حال نکنن و این کار دوست نشاشن، آدم نمیتونه پیشرفت کنه. وقتی خانواده‌ام فایت ها میبینن لذت میبرن. میام مادرم هم 70 سالشه میاد بغل قفس فایت های منو میبینه. الان که 1 سال بازی نکردم همش منتظرن که زودی مشکلات حل بشه دوباره برگردم تو قفس. پس خانواده شما پشتتونن و مثلا حمایت میکنن از این؟ قطعا. خب خیلی متشکرم آقای علی اکبری. الان هر صحبتی که خودتون میخواید بکنید بفرمایید. بسم الله. تشکر میکنم از همه کسایی که به من انرژی دادن. من تنها چیز پشتوانه‌ای که داشتم مردم بودن و کسایی بودن که من حمایت کردن. امیدوارم خیلی زود این مشکلات حل بشه و برگردیم به فایت و روزای خوبی رو با هم بسازیم. همونایی که دارن فایت رو نگاه میکنن، همونایی که دارن فایت میکنیم، لحظات خوبی برای هم.